این قسمت ایسا را به نام نمبر یاد میکنم. خوب است شما قبل از اینکه در اکسل چیز نوشته کنین باید تعیین کنین که در این ستون یا در این سطر چی نوشته میشه. آیا شما در نمبر نوشته میکنین، قیمت نوشته میکنین، اعداد نوشته میکنین، شماره تماس نوشته میکنین، فرمول نوشته میکنین، چی نوشته میکنین، تاریخ، زمان. اوکی. ببینید مثلا ما در اینجا کلیک میکنم. اگر شما جنرال انتخاب کنین میشه که در سل از هر نوع ارقام، اعداد، حروف، تاریخ، زمان هر چی باشه نوشته کنین. نمبر، باز نمبر خوب است نوشته کنین. اگر نمبر انتخاب کردین، کرنسی را اگر شما انتخاب کنین واحد پولی هم همراهش چی میشه؟ اضافه میشه. اکاونتینگ انتخاب کنین واحد پولی هم اضافه میشه و همراهش علامه اشاریه هم اضافه میشه. شارت دیت به خاطر تاریخ کوتاه، لانگ دیت به خاطر تاریخ طولانی، تایم به خاطر زمان، پرسنتیج به خاطر علامه فیصد، فریکشن به خاطر کسر و این هم ساینتیفیک. اگر کدام فرمول ریاضیکی میخواین و اگر تکست شما استفاده کنین باز میشه که دیگه شما متن تطبیق کنین. ببینید هم نمونه ما شما کار میکنیم. مثلا در این خانه جنرال است. جنرال انتخاب شده، معمولا قبل از قبل جنرال انتخاب شده می باشه. شما میشه که در اینجا نمبر هم استفاده کنین، متن هم نوشته کنین، واحد پولی را هم اضافه کنین و هر چیزی که میخواستین. اگر من نمبر انتخاب کنم میشه که در این متن هم نوشته کنیم، ولی خوب است که نمبر انتخاب کردین باید چی نوشته کنیم؟ نمبر نوشته کنیم. یک چیز دیگه هم از دوستای عزیز، در بعض حالات شما زمانی که میاین در یک ستون میخواین، فرض مثال من اینجا نوشته میکنم که کانتکت نمبر، شماره تماس، درست است؟ اینجا نوشته میکنم که مثلا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. ببینید من به جای که نوشته میکنم خود صفر چی میشه؟ حذف میشه. یعنی اگر شما خواسته باشین صفر حذف نشه، صفر طرف چپ با معنا باشه، اصلا صفر به این معنا است در قیمت اولی در شماره تماس ضرورت هست چون کد است. پس خوب است شما در این قسمت بیاین از این بخش نمبر شما چی انتخاب کنید؟ تکست انتخاب میکنم. حالا نوشته میکنم که 0 700 1 2 3 4 5 6 7 هر چی که نوشته کنید. ببینید صفر در طرف چپ هم چی میباشه؟ میمونه، قرار میگیره. بعد از این دوستای عزیز کرنسی است. کرنسی یعنی واحد پولی. این قیمت ها را که شما اینجا میبینید درست است، برای شما معلوم نیست که واحد پولی از چی است. آیا 2000 280 50 2000 اینا افغانی است، دلار است، چی است؟ پس بیاین در این قسمت شما کرنسی را انتخاب کنید. ببینید اینجا علامه افغانی هم چی شد؟ اضافه شد. از این قسمت شما میتونین که دیگه مثلا بگین همی چی است؟ دلار است. از این قسمت میشه که شما انتخاب کنین که نه یورو است. و یا هم از این بخش مور اکاونتینگ فرمت میشه که شما هر واحد پولی را که میخواین در چی کنین پیدا کنین تا اون که برای واحد پولی شده اضافه شده. ولی واحد پولی افغانی نمی باشه، به خاطر اضافه کردنش شما میرین در کنترل پنل، از بخش کنترل پنل ریجن اند لنگویج انتخاب میکنین. ریجن اند لنگویج، بعد از شما گزینه ادیشنال ستینگ انتخاب کنین. بعد از اون تب دوم کرنسی است. در این قسمت علامه دلار است، شما خودتان نوشته کنین افغانی و اوکی کنین و اینجا هم اوکی کنین و شکل خودکار در برنامه اکسل در بخش اکاونتینگ کرنسی چی هم اضافه میشه. کرنسی واحد پولی افغانی هم چی میشه؟ اضافه میشه. بعد از گزینه چی است؟ شارت دیت است، لانگ دیت است. اینا به خاطر تاریخ استفاده میشن. دوستان عزیزی را باید بفهمین که لانگ دیت چی است، شارت دیت چی است. اول شارتکت اضافه کردن تاریخ در برنامه اکسل کنترل سیمیکالن است. کنترل سیمیکالن که بتین مستقیم از سیستم تاریخ دیگه در خاصل چی میکنه؟ اضافه میکنه. اینه میره به نام چی یاد میکنن؟ به نام شارت دیت یاد میکنن. شارت دیت به این معنی که شما روز رو ذکر نکردید، مثلا امروز است جمعه یا سه شنبه، بیاین یک نمونه از لانگ دیت بر شما نوشته کنم. امیره بر لانگ دیت تبدیل میکنیم. این انتخاب میکنم. ببینید نوشته از دیت اتومات خودش دیت گرفت. مور نمبر فرمت ببینید ایره به نام لانگ دیت یاد میکنن. Wednesday March 14 2012 و ایره به نام شارت دیت یاد میکنن. این دیگه بستگی به شما داره و شما میشه که از این فرمت های دیگه هم به خاطر تاریخ چی کنید؟ استفاده کنید.
و شورتکت زمان یا ساعت چی است؟ کنترل شیفت سیمیکالن. ببینید مستقیم ساعت سیستم بر شما چی میکنه؟ اضافه میکنه. باز شما میشه که در ساعت هم چی کنید؟ اضافه تغییرات بریم. مثلا همین نشته میکنم که ساعت است 7 الا اوکی 7 دقیقه صبح است. مثلا این تاریخ بالا رو شما میشه که نشته کنین که اول این اول جنوری 2008 است. یعنی وقتی شما تاریخ اضافه میکنین یا زمان واسه تنظیماتش دیگه بعد از خود شما است که میشه شما رو چی کنین؟ تغییر بدین. اوسکی اینی سمبولا بنام چت میکنن سیمیکالن. کنترل که شما محکم بگیرین، گیر فشار بدین، تاریخ اضافه میکنه. وقتی کنترل بگیرین، شیفت هم محکم بگیرین و بعد از سیمیکالن فشار بدین، تاریخ زمان چی میکنه؟ اضافه میکنه. دیگه دوستای عزیز موضوع کرنسی بود که ما شما خواندیم. بعد از این موضوع چی است؟ موضوع پرسنتیج یا موضوع علامه فیصد است. اگر شما خواسته باشین که در یک ستون یا در یک سطر وقتی شما قیمت نوشته کنین به شکل خودکار علامه فیصدی هم چی شوه؟ اضافه شوه. باز خوب است شما اول سطر یا ستون انتخاب کنین. باز بعد از اینکه انتخاب کردین بیاین بالای علامه فیصد کلیک کنین. باز بعد از وقتی شما قیمت نوشته میکنین به شکل خودکار قیمت علامه فیصد هم برای خود چی میکنه؟ قبول میکنه. و یا هم از قسمت جنرال دیجا کلیک کنین. بعدا میشه که شما چی را پیدا کنین؟ علامه فیصد را پیدا کنین. اوکی دیجا مثلا من میایم بالای فیصد کلیک میکنم، نشته میکنم 12. و همین طوری که 12 نشته میگیریم علامه فیصد هم چی میشه؟ اضافه میشه. و ببینین اینجا ما یک قیمت نوشته میکنم 1000. میایم از قسمت کرنسی برای کرنسی رو انتخاب میکنم که افغانی است. با کلیک کردن بالای ازی دو خانه اشاری گرفته، خانه های اشاری چی میشن؟ کم میشن. با کلیک کردن به سمت چپش دوباره خانه اشاری چی میشن؟ اضافه میشن. صحیح است؟ با تعداد شما میخواین و اشاری است که برای شما اشاریه باشه و یا هم نباشه. اینکه شما خوب است که این چی کنین؟ غیر فعال کنین، یعنی اشاری سمت راست تعداد خانه هاشو چی کنین؟ غیر فعال کنین. دیگه در قسمت نمبرینگ کدام موضوعی دیگه نیست.